سلام و خوش آمدگویی به همگی. این پنجمین وبینار ما هست که میخوایم در مورد پر کردن شکاف، پیشبرد گوناگونی و تنوع در محل کار صحبت کنیم. شرار میفیلد برای ما صحبت خواهد کرد، پال گونزالز، دن هلدورن، به علاوه لوری شپرد و من خودم که من سکات شپرد هستم از Avenue Supported Living Services. دو مرتبه اگر احتیاج به خدمات ترجمه دارید به هر زبانی که بخواید، یک عکس کره زمین هست، اون رو فشار بدید. این وبینار ضبط میشه و ما امیدواریم که روی وبسایتمون تا 15 جون این رو بگذاریم که در آینده اشخاص بتونن این رو ببینن. اگر نظری و سوالی دارید به cieinfo@avenuesSLS.org بفرستید. مثل تمام وبینارهای گذشته، این وبینار با کمک و حمایت مالی کالیفرنیا دیپارتمنت آف دیولپمنتال سرویسز ارائه میشه که اداره خدمات توسعه‌ایه و همینجور با نورث الی کانتی ریجنال سنتر. یکی از شرایطی که ما بتونیم این وبینارها رو برای شما ارائه بدیم این هست که باید سوالهای نظرپرسی رو جواب بدید. خواهش میکنم همونطور که سوالهای قبلی رو جواب دادید برای اینکه اینجا ثبت نام کنید، سوالهایی رو که بعد از این وبینارها از شما میشه خواهش میکنم جواب بدید. خیلی ممنون. ما جوابهای شما رو محرمانه نگاه خواهیم داشت. یه مرور بکنیم به وبینارهای گذشته که در این سری وبینارها ارائه کردیم. جلسه اول کار برای همه است. انتظاراتی رو بالا ببریم از سن 3 سالگی تا 70 سالگی و رابطه بین این که پدر مادرها انتظار داشته باشند و استخدام موفقیت آمیز. وبینار دوم تمرکز کرد که دانش رو، اطلاعات رو بالا ببره در مورد CIE که برنامه استخدام رقابتی یکپارچه و PIP برنامه کارآموزی با حقوق هست و همینطور استفاده از منابع استخدامی در جامعه و خدمات و حمایت ها. در وبینار سوم ما در مورد اینه که چطور مزایای سوشال سکیوریتی میتونیم رو حفظ کنیم و نگه داریم، شامل SSI و SSDI، همینطور مدیکل و سایر منافع رو وقتی که کار هم میکنیم. وبینار چهارم تمرکز کرده اینه که یک شغل خوب پیدا بکنیم، از یافته ها و اینی که روی شخص تمرکز کنید که وظایف کار رو پیدا بکنید و چه نوع محیطی رو دوست دارن در کار بکنن و ببینن که شما چه مهارت‌ها و چه استعدادهایی دارید. در وبینار پنجم که امروز درباره‌اش صحبت می‌کنیم، پر کردن شکاف هست و از اینی که کار پیدا بکنیم، توسعه کار و پیشبرد گوناگونی و تنوع در محل کار که استخدام اشخاصی که معلولیت دارن میتونه باعث بشه که افراد روحیشون بهتر باشه و همینطور استفاده از منابعی که در جامعه هست
و ارتباطات بین افراد. ما در مورد پر کردن شکاف داریم می‌کنیم، پیشبرد گوناگونی و تنوع در محل کار. مزایای استخدام کارکنان دارای معلولیت چیست؟ یک، استخدام افراد دارای معلولیت میتواند حاشیه سودی شما را اضافه کند. دوم، استخدام افراد دارای معلولیت محیط و فرهنگ کمپانی شما را گوناگون و متنوع می‌کند. سوم، استخدام افراد دارای معلولیت انگیزه کارکنان را افزایش داده و میزان تعویض و تغییر کارکنان رو کاهش میده. چهار، یک بازار گسترده و دست نخورده افراد با استعداد دارای معلولیت هست. شماره 5، مشوق‌های مالیاتی فدرال و ایالتی برای افرادی که دارای معلولیت هستند را استخدام می‌کند هست. یکی از اونها Work Opportunity Tax Credit هست، WOTC، امتیاز مالیاتی برای موقعیت کاری برای افراد معلول. و همینطور که در سال اکسنجر یک تحقیقاتی کردن که شامل کردن افرادی که معلولیت دارن و مزایای اون تحقیق شده در موردش و گزارشی نوشته شده. کجا و چطور جستجو برای کار رو شروع کنیم؟ این بعضی از موضوعاتی که ما امروز در موردش تمرکز خواهیم کرد. ما یه ذره گفتیم، یه مقداری کمی در جلسات قبلمون، چطور میتونیم مهارت‌های حرفه‌ای و علایق شخصی رو ارزیابی بکنیم. یعنی که شما می‌خواید کار رو بکنید قبل از اینی که وارد بازار کار بشید. یکی از طرق این هست بر اساس موقعیت‌های آموزشی، بر اساس کارآموزی و همینطور کار داوطلبانه‌ای که شخص تجربه انجام اونها رو داره. 2 مرتبه ما می‌فهمیم که چه چیزهایی رو برای افراد کار کرده، مناسب بوده، چه چیزهایی مناسب نبوده. یه چیزی که ما پیشنهاد می‌کنیم کامل کردن فرم ارزیابی شغلی شخصی که از جلسه 4 موضوع اون صحبت کردیم و به وسیله مصاحبه با شخص، با افراد خانواده و افرادی که خوب آنها رو میشناسن. به خاطر اینه که موقعیت ها و نه تنها برای اینه که استعدادها و مهارت اشخاص رو بفهمیم. یه چیز دیگه که خیلی مهمه اینه که ما مشاهده و نظارت کنیم در موقعیت‌های مختلف در اجتماع اون شخص رو، که ببینیم که چه چیزی رو دوست دارن. یاد داشته باشیم ما تنها از طریق تجارب در زندگی واقعی میتونیم علایق و اولویت‌ها رو شناسایی بکنیم. بنابراین بیاین کوشش کنیم تا موقعیت‌ها رو برای کار کردن و همینطور کار داوطلبی زیاد بکنیم. میخوام که یه چند دقیقه فکر کنید، مکس کنید و بگید که اولین کار شما چی بود و چطور اون رو به دست آوردید. و میتونید از یک معلم، از یا افرادی که شما رو حمایت میکنن و یا افراد فامیل ازشون بپرسید که کار اول اونا چطور بوده و چطور این کار رو پیدا کردن. یه چند دقیقه مکس کنید. معمولا چیزی که ما
ببینیم که افراد اولین بار وارد کار میشن، بازار کار میشن، اولین کارشون رو از طریق افرادی که میشناسن پیدا میکنن. ممکنه که از طریق رابطه با افراد خانواده باشه، با دوستاتون باشه، فامیلتون باشه، حتی خواهر برادراتون باشن. اغلب اوقات ما با ما که حالا کار ممکنه دوست داشته باشیم یا دوست نداشته باشیم، کار اولین باشه از طریق افرادی که میشناسیم معمولا این کار رو به دست میاریم. و چیزی که خیلی مهمه از در میتینگ های IEP و PIP خیلی مهمه که شما بپرسید افراد خانوادهتون و دیگران، بپرسیم که اونا کجا کار میکنن، چطور کارشون رو پیدا کردن. و همینجور که فکر کردیم در مورد توسعه کار، من میخوام که به سخنران اولمون خانم شرل میفیز هست که با لوری شپرد برای شما یه مقداری در مورد اینکه کارشون رو عوض کردن و با اینکه کار یه مدت طولانی کار داشتن و یه چیز دیگه میخواستن. بنابراین من میگم به شرل و لوری که با شما صحبت میکنم. بعد از ظهر بخیر. من شرال میفیس هستم و این داستان زندگی من هست. اولین کار ایشون در ابتدا، اول کمپانی که من برای اونها کار میکردم من رو به عنوان مدافع حقوق بشر استخدام کردم. یعنی که خیلی براتون سخته بگیم، درسته؟ میدونید که مدافع حقوق بشر چی هست؟ مثل کسی که دفاع میکنه. ایشون 20 سال عمرشون رو گذاشتن برای اینکه توضیح بدن که، و وقتی که پیشنهاد کار رو به من دادن من خیلی خوشحال شدم، برای اینکه اولین کارم بود که به خاطرش دستمزد میگرفتم. من یکی از وظایفم این بود که در کمیته حقوق بشر بودم. در این شو من اطمینان حاصل میکردم که اونهایی که از من دفاع کرده و من حامی اونها هستم، هر چی رو که لازم دارن و میخوان در اختیار داشته باشن. ایشون شرار مدت زیادی رو که افراد خانواده که ایشون رو فعال باشن نداشتن و که اونها مثلا بهشون توجه بشه و اگر که کارهایی که میخوان انجام بدن، چیزهایی رو که میخوان حتما در اختیار داشته باشن. کار خوب بود. من به جلسات مختلف میرفتم، بعضی وقت هر لحظه آخر، برای اینه که از جانب اون شخص صحبت کنم. من بیشترین سعی و کوشش خودم رو انجام میدادم که دفاع و حمایت کنم، اما احساس میکردم که خیلی مؤثر نبودم. بعضی وقتا احساس میکردم که حرف من رو میشنون ولی واقعا گوش نمیدن. من بیشترین کوشش خودم رو انجام دادم. من این احساس رو داشتم که در این شغل همانطور که پیش میرفتم چیزها رو میفهمیدم. میگم چیزی میخوان بگی؟ که من احساس میکردم که مردم، من خودم نمیتونم به مردم بفهمونم.
بنابراین شما نمیتونستید افرادی رو که کار میکردن کارکن اونجا بودن، کسایی که میخواستن حامی بکنن، حامی کسی بودن که در زندگی اون شخص اونا متوجه نمیشدن که چقدر چیزی که شما میگید اهمیت داره. من این کار رو داشتم برای 20 سال. در آخر تجربه خوبی بود. من فقط چیزهای بیشتری میخواستم. شما بنابراین در واقع دیگه خسته شده بودی. 20 سال هنوز همون حرف رو میزدید. هرچی اون شخص این کار رو میخواد بکنه، چرا شما با اون این کار رو انجام نمیدید و چرا اون کاری که خودش دلش میخواد رو نمیذارید باش انجام بدید. بنابراین شما گفتید که دیگه میخواد این کار رو نداشته باشه. من با رئیسم صحبت کردم. من به او گفتم که این برای من مناسب نیست. من در شرف این بودم که کارم ترک کنم، اما این معمولا به طور عادی من کارم رو ول نمی کنم. اینطور احساس می کردم که کاری رو که من باید انجام بدم انجام نمیدم و میخواستم کارم ترک کنم. رئیس من با رئیس خودش صحبت کرد. اونها برای من اونقدر ارزش قائل بودن که بالاخره یه کار کاملا جدید برای من پیدا کردم. من الان مربی در همون کمپانی هستم. کار جدید من ساختن ویدیو برای آموزش مردم درباره این پیشه و صنعت. یه ذره بگیم درباره این که خب خیلی خسته شده بودید، الان حالا چی شد؟ از خستگی تا موفقیت. الان میگن که شما دیگه خسته شده بودید، میگفتید وای حالا باز دوباره یه قرار ملاقات دارم، تا حالا با خوشحالی میگید که بله، من حالا میخوام کار جدیدم رو انجام بدم، کار دیگه انجام بدم. هدف من اینه که این افراد رو هدف من اینه که برسم صدام به افراد برسونم. صدام به افراد برسونم و به اونها یک کار جدیدی یاد بدم که یک راه دیگه وجود داره. خب مزایا، من الان میدونم در حال حاضر که چه کار میکنم. خیلی احساس خوبیه. من همیشه میخواستم که یک آرزو داشتم یک معلم باشم، بلکه من خیلی کار رو با کودکان دوست دارم. در این شغل من با کودکان کار نمیکنم، اما به افراد تدریس میکنم. پیشرفت در شغل من چند تا مزایا داره. اولا من اضافه حقوق دریافت کردم. من رئیس ندارم که به من بگه چه کار کنم. برنامه خودم رو خودم تنظیم میکنم. من مجبور نیستم به جلسات برم.
و سفر کنم و به جلسات برم. پیام من به افراد بیشتری میرسه و وقتی که من خودم اینجا نباشم ویدیوهای من اینجا خواهند بود. میگن که خب البته پول مهمه، ولی خب البته همه چیز نیست پول. چه چیزی برای شما از همه چیز مهمتره؟ که پیام من به افراد زیادی میرسه. من فکر میکنم که این نشون میده که با تیم های کوچیک کار میکردیم که فقط با این شخص یا اون شخص کار میکردن و یه اثر میذاشتیم روی افراد، تعداد کمی از افراد برای مدت 20 سال، ولی الان میتونید که اثرات بسیار زیادی روی افراد بسیار بیشتری داشته باشید و صدها اون آژانس کارکن داره که واقعا میتونن خیلی مؤثره. هر پیغامی که اه، شما در واقع هر چی که بخواین، هر پیغامی دارید میتونید بدید و به تعداد افراد بیشتری میتونید پیامتون رو برسونید. آیا چیزی بود که بعد از سخت باشه براتون بعد از 20 سال بخواید کارتون رو عوض بکنید؟ قسمت سختش این بود که واقعا کسایی رو که باشون کار کردم، خداحافظی از اونها برام بسیار سخت بود و فکر میکنم چیز خوبی اینه که هنوز شما در اون کمپانی هستی و میتونید موقعیت رو دارین که اونها رو ببینید. مجبور نیستید که واقعا رابطتون رو قطع بکنید، ولی هنوز سخته به خاطر اینکه آدم ها ممکنه که قبلا حرف شما گوش نمیکردن، الان دیگه ویدیوهای شما رو میبینن و میخواین با ما سهیم بشین. فکر میکنم که یادگیری هم داشتید، باید یاد میگیرید، باید پیدا میکردید چطور اینا رو ضبط بکنید. چیزی که میخواستم درباره صحبت کنم در این ویدیوها، باید فکر میکردم در مورد چیزهایی که میخواستم درباره صحبت بکنم. در واقع باید برنامه ریزی بیشتری میکردید و فکر میکردید که چی کار میخوایم بکنم. یعنی که خب باید به طور خیلی همچین مختصر چی میخوام بگم، روی سلاید ها میخوام چی بذارم. در مورد یک مقداری باید یاد میگرفتیم، آموزش میدیم.
من دوست دارم چالش های جدید رو. درست. آیا اسکات، آقای اسکات، آیا سوال دیگه هست؟ چرا؟ شما خیلی سوالا رو جواب دادین، برای اینکه مدت طولانی اون کار رو داشتین، برای حدود 2 دهه داشتید و الان شما کار جدید دارید و من خوشحالم که مزایاش رو گفتید و فکر میکنم خوب خواهد بود که ویدیوهای شما رو من دیدم، چند تا رو دیدم ویدیوهای شما رو و خیلی تبریک بهت میگیم، به شما میگیم که کارتون رو عوض کردید در واقع. و من فکر میکنم به عنوان شخصی که صاحب خانه است حاضرید که میخواید که بازنشسته بشید و درآمد تازه‌تون رو هم قدرش رو میدونید. من خیلی خوشحالم که شما رو میبینم که موفق هستید. خیلی ممنون. ممنون که به حرفای من گوش کردید. خواهش میکنم. متشکرم شرا. متشکرم لوری. بسیار خوب. من الان دن پهلوی منه و یه مقداری باید راهنمایی هایی در مورد توسعه کار و بعد از دن میخوام که ما گفتیم که در وبینارهای قبلی که خیلی مهمه که برای توسعه کار اینه که رزومه شخصیشون رو با سوابق کارشون رو تهیه بکنن و به روز بیارن. میتونید از یک نمونه از سوابق کاری به عنوان راهنما استفاده بکنید و اون رو بارگذاری بکنید. اگر نمیتونید که ببینید که چی در رزومتون بذارید، ما الان دربارهش صحبت خود کنیم. ما الان میخوام ببینیم که واقعا پی ببرین که افراد میخوان که چه کاری انجام بدن، چه انگیزه‌ای دارن برای اینکه کارهایی رو که دوست دارن انجام بدن. یکی از راهاش اینه که ببینیم چه کارهایی رو در گذشته که انجام دادن، چه کارهای مناسب بوده و چه کارهای مناسب نبوده. و همونجور که گفتیم یک خیلی مهمه که فرم ارزیابی شغلی شخصی رو کامل بکنیم که ما در جلسه 4 این وبینارها با درباره‌اش صحبت میکنم. خواهش میکنم اگه نگاه نکردی جلسه 4 رو نگاه بکنید و این فرم رو با در اونجا درباره‌اش صحبت کنیم. چیزهایی رو که شامل میکنید در رزومتون همونجور که تهیه میکنید یا به روزش میارید باید شامل چه مطالبی باشه؟ نام و نام خانوادگی و اطلاعات تماستون، مثلا تلفنتون یا ایمیلتون یا از طریق سوشال میدیا میزان تحصیلاتتون الان در حال حاضر و گذشته. و من میتونم بگم که به عنوان کارفرما وقتی با افراد مصاحبه میکنم من واقعا خیلی اهمیت میدم به افرادی که الان در حال حاضر دارن یک درس میخونن، در کلاس‌های کامیونیتی کالج میرن یا کارهای حرفه‌ای تحصیل میکنن، کلاس حرفه‌ای گرفتن. خیلی خوبه که افرادی رو که واقعا به طور فعال دارن درس میخونن و برای گذاشتن در رزومتون هم خیلی خوبه. تجربه کار داوطلبانه هست که اگر قبلا هم به عنوان نوجوان و هم به عنوان شخص بالغ اگر سابقه کاری اگر دارید میتونید بذارید در رزومتون. همینطور میتونید مهارت ها و سرگرمی هاتون اگر دارید اونها رو هم بذارید و
چیزی که دربارش میتونید فکر بکنید اهداف شغلتونه. شما چیکار میخواین بکنید؟ هدفتون چیه بکنید؟ دنبال چی میگردید؟ اونم میتونید بذارید و در واقع یک هدف شخصیه میتونید بذارید اونجا. و چیزی دیگه که میخواین شاملش بکنید معرفاتونم، افرادی که از شما میتونید بگید که من معرف دارم اگر شما احتیاج به اونها دارید. معرف کسایی هستن که شخصی که شما رو میشناسه، افرادی هستن که شما رو میشناسن و از شما تعریف خواهند کرد. میتونه رئیس سابقتون باشه یا اینی که معلم سابقتون باشه یا میتونه حتی فامیلتون باشه. کسی که 2 تا 3 نفر شما رو میشناسن، شما میتونید از اونا بخواید که معرف شما باشن. راهنماهای برای توسعه شغل و تولید شغل با افراد خانواده و دوستاتون و دیگران صحبت کرده تا تماس تجاری و راهنمایی شغلی رو دریافت کنید. اینطور شروع کنید که از آنها بخواهید یک تور محل کار یا کسب خودشون رو به شما بدن تا بتوانید ببینید که وظایف کاری شما چه خواهد بود و محل کار و کسبشون ها چطور. افرادی رو که ما از اونها حمایت میکنیم ممکنه که اونهایی که حتی آتیزم داشته باشن یا اینکه مشکلات حسی داشته باشن ممکنه نتونن همه وظایف شغلی رو انجام بدن. باید ببینیم که اونها چه چالش هایی دارن. اما خیلی مهمه که به یاد داشته باشیم که خیلی از افرادی که ما راهنمایی می‌کنیم ممکنه که نتونن همه وظایف شغلی رو انجام بدن که در وظایف شغلشون نوشته شده، اما میتونن بعضی از اون کارها رو انجام بدن که به ما کمک میکنه بتونیم یک کار نیمه وقتی از اون کار تمام وقت تولید کنیم و به وجود بیاریم. به توضیحات در مورد کار نگاه کنید و ببینید که کدوم قسمت کار رو شخص میتونه انجام بده و با کارفرماش تماس بگیرید و ببینید آیا اون شخص مناسب برای اون کار هست یا نه. در سال 2023 ما فهمیدیم که واقعا کارفرماها خیلی خوششون میاد و در مورد میتونن که کارهای پارت تایم رو در مورد از یک کار فول تایم درست بکنن و برای کسی که واقعا میتونه اون قسمت کار رو به خوبی انجام بده کارفرماها واقعا تشویق میکنن و حمایت میکنن و این کار رو حاضرن که انجام بدن. و ممکنه که الان کار تمام وقت باشه ولی میتونید یه کار نیمه وقت از توی اون کار تمام وقت درست بکنید. خیلی مهمه که مهارت‌های انجام مصاحبه رو تمرین کنید. برنامه‌ریزی کرده تمرین کنید که شخصی که شما از اون حمایت میکنید و یا خودتون در طول مصاحبه چه چیزهایی رو خواهید گفت. برای مثال خیلی مهمه که بگید چه کارهایی در گذشته داشتید و چرا اونها میخوان که اونجا کار بکنن، ساعتها و روزهایی رو که اونها میخوان کار بکنن، معرفه هاشون و همینجور چیزهایی که و غیره. در روز مصاحبه یک لباس مرتب و خوب بپوشین. باز راهنمایی برای توسعه کار وقتی برای گرفتن تقاضای کاملی لباس مرتب بپوشید. همون نظر اول حتی وقتی که میرید تقاضا رو بگیرید خیلی مهمه یادتون باشه شورت کوتاه لباس نامرتب نپوشید. یادتون بیاد که نظر اول خیلی مهمه.
ما همینطور میتونیم به افراد کمک بکنیم برای کارهای محلی از طریق اداره توسعه EDD یا Work Source Center. مثلا در سانتا کلاریتا در کالج آف کانیونز یه Work Source Center داره که ما میتونیم که کار بکنن و اونها کامپیوتر دارن و همینطور در کتابخونه محلی خودتون که میتونید که وارد کامپیوتر بشین، از اونها استفاده بکنید و جستجو کنید. شما میتونید از طریق نوع کار یا از طریق محل جغرافیایی جستجو کرده تا ببینید چه کارهایی در حال حاضر در دسترس هستن. خیلی مهمه که تکنولوژی های کمکی رو شناسایی کنید. کمک های بصری برای دیدن یا وسایل ارتباطی که شاگردان برای مصاحبه و یا موفق شدن به آنها نیاز دارن و ما چند تا از اینها رو براتون خواهیم گفت با دن و با کار. بسیار خوب. شما کی هستید؟ شروع کنید. اسم شما چی هست؟ دن هلدورن هست اسم من. شما دن و اریک هستید. کجا زندگی میکنیدن؟ من در کستیک زندگی میکنم و هم خانه اریک. کدوم مدرسه رفتی وقتی بچه بودی؟ لوکرانس. مخصوص بچه های استثنایی رفت در طول مرز ابتدایی و اول در کلاس آتیزم گذاشته شد و در واقع در اون مدرسه در مورد آتیزم خب خیلی یاد گرفت و خیلی آدمای دیگه هم که دور و برش بودن آتیزم داشتن، ولی از طریق مادر و پدرش ازش حمایت شد و اون رو رفتن به مال هالند مدرسه راهنمایی که فرق داشت مدرسه که قبلا میرفت و درسای اختیاری گرفت. کلاسای موزیک دوست داشتی؟ کلاس موزیک رو بگه بله. در کلاس موزیک نمره الف گرفت، نمره ای گرفت و این فارغ التحصیلیتونه از مدرسه راهنمایی. اولین آپارتمانت کجا بود؟ در کانیون کانتری بود. و اونیوز کمک کرد وقتی که 19 سالت بود که بره با کریس همخانه شدی و پول کرایه خونه و آب و برق رو سهم خودش رو میداد در میداد. از وقتی که رفتی اونجا رفتی به سانتا کلاریتا، مدرسه هم عوض شده، رفتی به کانیونز، کالج آف کانیونز، کالج آف د کانیونز. رفتی به کلاسی که کلاس مرتبط هست و با جولی آشنا شدی و کلاس های کالج گرفتی و تجربه کاری در خود مدرسه و همینطور آموزش دادن که کارهایی که در اجتماع میتونی انجام بدی. چه کلاسی گرفتی؟ در COC کلاس شنا، کلاس فوتبال. اولین کار چی بود؟ در آش اولین کارم بود. اولین کار تو در آش وقتی که 21 سالش رو شروع کردی و ما کمک بهت کردیم که وقتی که سال آخر دبیرستان بودی و
در مدرسه بودی سال آخر این کار رو انجام بدی. وظایف کاری چی بود در آش؟ زمین را جارو میکردم و این باگلو رو گردگیریش میکردم، چمنزنی رو گردگیری میکردم و بعضی از این سلاید ها رو وقتی که کار تمام وقت رو گرفتی از آش، کار تمام وقت گرفتی در لوز، چیکار میکردی در لوز؟ میگه که آب میدادم به ورودیاها و برای 5 سال کار کردی در لوز. ولی خب زانوات مشکل پیدا کردن و مجبور شدی کارتو بیاری. ولی خب چی میگرفتم؟ من چیک حقوق میگرفتم. این هم در لوز وقت تنفسم بود. جای دیگه که کار کردی به غیر از لوز کجا بوده؟ در جایی که در زمان هالووین کدوها رو میارن، در اونجا کار کردم. همینجور کار داوطلبی کردم برای اه، اه، پخش کردن غذا. کجا دیگه وقتی کار نمیکنی کجا میری؟ میرم کلوپ ورزشی. کجا دیگه میری توی ویکند؟ من به کلیسا میرم. دوست داری؟ لذت میبری؟ خیلی مهمه برات؟ خیلی ممنون که با ما سهیم شدی. بعدا ببینیمت. ممکنه که بتونید حدس بزنید. اه، مصاحبه بودم میگه که نمیتونه که اه، مثلا توی مصاحبه زودی خسته میشه. بنابراین چیزهایی رو که کاری رو که باید بکنه و استفاده بکنه. وقتی در مدرسه بود در آی ای پیش میگه که هدفهای آی ای پیش رو با عکس نشون بده که چی کار میکنه. همونطور الان هم این کار رو میکنه با آی پی پی در ریجنال سنتر، به خاطر که عکس دارن. بنابراین نشون بده به افراد که اون چه کار میکنه. اگر در فقط کلمات رو ببینه نمیتونه تشخیص بده یا فکر کنه که میتونه چیکار بکنه. خیلی مهمه که عکس نشون داده بشه بهش، چیزهای از طریق بصری. و خیلی از افرادی که ما از اونها حمایت کنیم هم به همین نحو هستن. اینها چیزهای دیگه هستن که میتونید دربارهش فکر کنید وقتی که ما میخوایم که موقعیت های شغلی موفقیت آمیز رو تشویق کنیم. اول همونجور که گفتیم چطور افراد خانوادهتون و کسایی که پیدا میکنن کارشون رو چطور پیدا میکنن. ما میخوایم مطمئن بشیم که همه شریک هستن و هر کسی با همدیگه واقعا توی این مراحل یافتن جا همه با هم همکاری میکنن. 2 مرتبه ما میخوام بپرسیم از دوستانمون، از خانوادهمون، برای افرادی رو که میشناسن، تماس تجاری. این باز یک در واقع یک راهیه که از اونها میتونیم
افراد رو باشون تماس پیدا کنیم، افرادی که کار دارن، شغل دارن و همینطور که دن و دیگران گفتن، ما میخوام بگویم که چه خدماتی و حمایتی در اجتماع وجود داره وقتی که بعد، چه قبل از کار چه بعد از کار، وقتی که ممکنه که تفریحات باشه، ممکنه که درس خوندن باشه، تحصیل باشه. وقتی که افراد کار نیمه وقت میگیرن، چی کار دیگه میتونن بکنن که روزاشون رو پر کنن؟ بعضی مثال ها که اون افراد که صحبت کردن گفتن که میرن به کلوپ ورزشی، کلاس کالج میگیرن، داوطلب میشن و حتی که کار دومی رو میگیرن. ما میخوایم بفهمیم که چی مناسب بوده، چی مناسب نبوده در تجربه های کارهای قبلی شخص. یادتون بیاد که حداقل 3 تجربه کاری طول میکشه برای افراد که واقعا بدونن که میخوان چه کار کنن. شماره 4، چطور داشتن یک کار یک تفاوت خیلی مهمه در کیفیت زندگی شخص. آیا انگیزه درست دارن؟ ما میخوایم مطمئن بشیم که یک شخصی که توجه میکنه، میفهمه یک فرق مهمی رو که در خرج کردن پولش و یا اینه که پس انداز کنن برای چیزی که واقعا اونا میخوان. حتی وقتی ما کارمون رو دوست داریم، معمولا یه قسمتی از کارمونه که خب خیلی خوشایند نیست و خیلی مهمه برای ما چیزایی رو که واقعا مشتاق هستیم و دوست داریم انجام بدیم سر کارمون. خیلی مهمه که آدمایی که ما رو حمایت میکنیم این موقعیت رو داشته باشن که مثلا اولین پولشون رو مثلا برن خرج کنن، همشو خرج کنن، کاری که دوست دارن بکنن، با افراد خانواده، خرج افراد خانواده کنن، کسایی که دوستشون دارن، که این تجربه واقعا به یادشون بمونه و انگیزه داشته باشن که کار کنن. خیلی مهمه که باز به یاد بیاریم که کارهایی رو که شروع میکنن این قدم اوله در یک حرفه شخص. ما همیشه میخوایم کمک بکنیم که فکر میکنه در مورد شغلش، حرفت، حتی 5 سال یا حتی 10 سال در آینده. الان من میخوام معرفی کنم به کارل گونزالز و لورا که یه مقداری در مورد کار اون با ما صحبت خواهم کرد. بعد از ظهر بخیر. سلام، من کارل گونزالز هستم. من یک مرد 33 ساله هستم که مبتلا به سندروم داون و آتیزم و به عنوان یک شخصی که غیر زبان کلامی شناخته شدم. من از طریق ارتباط کلی برای مکالمه‌ام استفاده میکنم. از حالت صورت، زبان بدن و نزدیک و شبیه کردن صداها، زبان اشاره، استفاده از کلمات تصویری برای صحبت کردن و همینطور استفاده از ACC. من از دبیرستان فارغ التحصیل شدم که در تمام طول تحصیلاتم شرکت کامل داشتم. بعد از دبیرستان من به کالج رفتم
در آنجا در کلاس‌های هنر، رقص، تئاتر و کلاس‌های ورزشی مثل بسکتبال و یوگا گرفتم. من در یک گروه هنر تئاتر بازی میکنم، در حال یادگیری جاز هستم. من هر چهارشنبه به اسکیت رو یخ میرم. من دوست دارم به پیاده روی رفته و ورزش کاردیو، نرمش و یوگا رو انجام بدم. و همینطور عضو جدید گروه بوکس کلاب هستم در ولنسیا که دارم آداب معاشرت و بازی گلف رو یاد میگیرم. من در فستیوال ترسناک فرایت فست در سال 2019 شروع به کار کردم در سیکس فلگز ماجیک ماونتن. سیکس فلگز به من اجازه داد که در یک راه پرپیچ و خم با مربیم لارا باشیم. ما که در واقع حامی من هست. در 2021 من از طرح برنامه سنتی به طرح برنامه استقلال در مرکز منطقه‌ای ریجنال سنتر پیوستم. من در سیکس فلگز در 7 جولای 2021 در فروشگاه سیکس فلگ در برنامه استخدام یک پارچه رقابتی سیاهی شروع به کار کردم. من به همان اندازه که اعضای تیم حقوق میگیرم و معمولا از دیگران اعضای تیم در فروشگاه بیشتر کار میکنم، چون من قابل اعتماد هستم و آنها میتونن به من اطمینان کنن که من سر کار حاضر میشوم و در طول ساعت کاری خود سخت کار میکنم. من در تمام ساعتی که سر کار هستم یک مربی شغلی دارم. سخته که بدون کمک مربی باشم، چون در SFMA خیلی زود افراد از این سر کار میرن و برای من و مربیان من مشکله که یک سیستم حمایتی طبیعی تشکیل بدیم. وقتی که من رفتم تا برای شغل سمبولدار در سیکس فلگ ماجیک ماونتن، وقتی که در سال 2021 تقاضا کرده بودن که به من اطلاعاتی برای شروع کار بدن، شخصی که با من مصاحبه میکرد گفت فکر میکنم که اشتباهی شده. اینجا نوشته که شما تقاضا کردی برای کار صندوقداری در فروشگاه استخدام میشید، اما افرادی که مثل شما در خدمات پارک کار میکنه، آیا شما مایل هستید کاری در خدمات پارک داشته باشید؟ من با دستگاه هم پرسیدم منظورتون چیه؟ او به من گفت که شما یک جارو، یک دستمال راه میافتید، پارک رو تمیز میکنید. من به اون گفتم ممنون، نه خیر، من میخوام در فروشگاه، در چرخ و فلک، در تاب بیاد به عنوان یک از شخصیت ها کار کنم. و یا اینها کارهایی هستن که من تقارن تقاضا کردم. من برای کار در فروشگاه استخدام شدم و امروز هم برای این کار اومدم تا کارم رو شروع بکنم. او به من گفت که به مدیرش اطلاع میده و اونها با من تماس خواهند گرفت. او به من گفته بود که مدیرش به مرخصی استعلاجی رفته و سوپروایزر ما تازه داشتیم کم کم بعد از اینکه به خاطر پاندمی کووید در قرنطینه بودیم دوباره برمیگشتیم. ما به سیکس فلگ به ما 3 هفته طول کشید تا از اونها شنیدیم. من واقعا عصبانی بودم و به خاطر اینکه اونها رو خواستم زندان بندازم، چون فکر میکردم دارم برای من تبعیض قائل میشم.
هر وقت میگن که من میخوام به لوری میگم میخوام اونا رو به زندان بیفتن، او با حقوق معلولی تماس میگیره. استیون یک وکیل بود که برای دیسابیلیتی رایتس کالیفرنیا پرونده من رو قبول کرد و نامه نوشت و اوایل ماه جولای و به سیکس فلگ لیبر دیپارتمنت نامه نوشت و اوایل ماه جولای از طرف کارگزینی سیکس فلگز با من تماس گرفتن. از اولین روز کاری و روز دادن اطلاعات به من، برای من کارم رو در 7 جولای 2021 بود که من کارم رو شروع کردم. من حقوق قابل رقابت دریافت کرده به عنوان صندوقدار در فروشگاه شروع به کار کردم. دومین سالگرد شروع کارم داره نزدیک میشه. من همطور که یک جایزه به عنوان و یک پیراهن مخصوص که سر کار بپوشم به من دادم، به خاطر اینه که من واقعا یک ستاره درخشانی بودم و یک کارمند عالی بودم. من این کار را میپوشم و به عنوان ستاره درخشانی تیم شماره 6 کار میکنم. تمام اینها رو کسی انجام داده که از جانب ارائه کنندگان خدمات ریجنال سنتر ساپورتد ایمپلویمنت مرتب بهش گفته بودن که به خاطر روش ارتباط کلی که من برای صحبت کردن دارم و به خاطر مشکلات ایمنی که این روش تولید میکنن و اینکه من نمیتوانم مثل دیگران صحبت بکنم، قابل استخدام نیستم. ارائه دهندگان خدمات ریجنال سنتر به من گفتن که من میتوانم در کارگاه هایی که بر آنها نظارت میشه کار بکنم. من گفتم متشکرم، ولی نه، من نمیتوانم در کارگاهی که بر آنها نظارت میشه کار کنم و حقوق تدریجی بگیرم. برای من برای 2 روز دوستم لورا به من کمک میکنه به محض اینکه من رزومه خودم رو درست کردم و رزومم رو میدم و چند تا مصاحبه من دریافت کردم از جولای 2021. من نه تنها یک کار بلکه 2 تا کار داشتم در سیکس فلگ ماجیک ماونتن و همینطور برای USC به عنوان مشاور حمایتگر در رشته پردازش حسی. من در مدت 5 ماه 2 تا کار داشتم. برای مدت 14 سال به من گفته شده بود که من فقط به درد کار در کارگاه های نظارت شده یا مخصوص میخورم. من کار من در سیکس فلگ ماجیک ماونتن فروشگاه، وظیفه من به عنوان صندوقدار اینه که به مهمانا خوش آمد بگم وقتی که وارد فروشگاه میشن. من استفاده میکنم از وسیله وقتی که جواب سوال ها رو بدم، اجناس رو در فروشگاه در معرض دید قرار میدم و بلوز و تیشرت و شنل رو تا میکنم. یکی دیگر از وظایف من اینه که باید درهای فروشگاه ها رو ساعت 10 صبح وقتی که دروازه های پاک باز میشه مهمان ها رو به داخل راه میدن، من هم در فروشگاه رو باز کنم. و خیلی ناراحت میشن اگر کسی دیگری به غیر از من درها رو باز کنه. مربیان شغلی من اطمینان حاصل میکنن که افراد جدیدی که تازه شروع به کار میکنن این رو بدونن که این وظیفه من است و اگر میخواهند که من
بدونم که آنها دوستای من هستن، باید به من احترام بذارن، اجازه بدن من کارم وظیفم رو انجام بدم. من حداقل هفته 30 ساعت در هفته کار میکنم. من یک مربی شغلی استخدام کرده که به من برای انجام بعضی کارها کمک میکند و از آیپد و پرولوگ تو گو برای ارتباط با مهمانان پارک و همکارانم استفاده میکنم. من خیلی دوست دارم کارم رو، دوست دارم در سیفلت مجیک مانتن، فروشگاه مجیک مانتن. من خیلی دوستای تازه پیدا کردم، افرادی که با من کار میکنن خیلی دوست دارم من رو. منم دوستان زیادی پیدا کردم. از تیم من، رهبران و رئیسا خیلی مفتخر هستم که با من کار میکنن. بعضی از اونها از نزدیک من میشناسن، شوخ طبیعی من آشنا هستم، سر به سر هم میذاریم. بعضی از اونها دارن زبان اشاره یاد میگیرن. اکثر مشتریان لونیتون سوپرستور خیلی تحت تاثیر قرار میگیرن و من رو تشویق میکنن که اونجا کار میکنم. اونا به من میگن باریکلا کار، خیلی عالیه که ما میبینیم شما به عنوان صندوقدار کار میکنید. کار خیلی ممنون که اینقدر کار ما رو خوب انجام دادید. کار اونها اسم من رو میدونن، برای اینکه من با افتخار برچسب نام و همینطور نشونم رو به سینه‌ام میزنم. بعضی اوقات اونها از مربی شغلی من میپرسن که برای کدوم آژانس کار میکنن، چون من هیچ وقت مربی شغلی که کاری که اون انجام میده رو ندیدم. لبخند میزند میگه من برای هیچ آژانسی کار نمیکنم، من برای کار میکنم. کار مراجعه کننده ریجنال سنتره و سوشال سکیوریتی اون در برنامه استقلال فردی است، بنابراین میتونه افرادی که میخواد استخدام کنه. سوشال سکیوریتی به من هنوز نامه میده که کاری رو که پولی رو که از اونا میگیرم باید پس بدم، ولی من من خودم با چند ساعت کار میکنم، ولی من نمیتونم با پول سوشال سکیوریتی زندگی بکنم، به خاطر اینکه مقدار پولی رو که من دریافت کنم واقعا افراد رو در زیر خط فقر نگه میداره. خیلی سخته که با کارهایی رو که میخوان انجام بدین فقط با پول سوشال سکیوریتی انجام بدین و کارهای دیگر رو. من دوست دارم که کارهایی رو که دلم میخواد پول بنز کافی داشته باشم که کارهایی رو دلم میخواد انجام بدم. من حسابی دارم که به من اجازه میده بیشتر از $2000 پسنداز کرده. خیلی احساس خوبیه که میدونم دارم پسنداز میکنم تا هر وقت به سنی برسم که دیگه نتونم کار کنم و باید فقط متکی به درآمد سوشال سکیوریتی بشم، بتونم از اون پول استفاده بکنم. یک چالش دیگه این بود که با دپارتمنت آف ریهابیلیتیشن، دپارتمان توانبخشی، برنامه استقلال شخصی هماهنگ میشد و اون رو قبول میکرد، اما موانع زیادی وجود داره و همون ارائه دهندگان خدماتی که به من گفتن که من به خاطر مسائل ایمنی در ارتباط با نوع ارتباط گیر قابل استخدام نیستم، همونها آژانس هایی هستن که برای دیپارتمنت آف ریهابیلیتیشن خدمات حمایتی اشتغال رو ارائه میدن. من از طریق این مربیان شغلی از طرف آژانس های خدمات حمایتی ارائه میدن رو دوست ندارم. بعضی از اونها با مراجعین ریجنال سنتر های دیگر در برنامه های سنتی با کسانی که قابل استخدام بودن در سیکس فلگ هستن اونجا هستن. مربیان شغلی فقط اونجا نیستن و منتظر هستن و نگاه میکنن و زل میزنن.
و بیشتر اوقاتشون با حرف زدن با دیگران میگذرونن و چشماشون فقط به تلفن‌های موبایلشون دوخته شده. اونها یاد نمیدن و آموزش نمیدن و اونها با دیگر اعضای تیم برای ساختن سیستمی حمایت کننده طبیعی صحبت نمی‌کنند. اغلب اوقات افرادی حمایت میکنن که هیچ وظیفه‌ای ندارن که سر کار انجام بدن و پیشرفت نخواهند کرد و یا اینکه چیزهایی رو یاد میدن بگیرن زیرا هیچ کسی از اونها حمایت نکرده و دفاع نمیکنه و واقعا خیلی این کار درست نیست برای اینکه اه، کسی رو و وقتی که مربیان شغلی با من کار میکنن اونها اطمینان حاصل میکنن که من دائما در حال یادگیری هستم ولی اونهای دیگه این کار رو نمیکنن و به خاطر اینکه اونها کاری انجام نمیدن نمیخوان که پیشرفتی بکنن سر کارشون ولی در مورد من اینطور نیست. وقتی که مربیان شغلی با من کار میکنن اونا واقعا اهمیت میدن اطمینان حاصل میکنن که من دائما در حال یادگیری هستم و اگر کسی دیگری هم از که نیاز به همت شغلی داره مربیان شغلی من از اون حمایت میکنن. من مربیان شغلی هم رو ملزم میدونم که تنها با من حرف نزنن یا به من دستور ندن اینه که تنها برام دستور عمل بگن. من مربیان شغلی هم رو ملزوم میدونم که به من نشان بدن که یک کار چطور انجام بگیره و سرمشق برام باشن. بعضی اوقات اونها در کنار من دوشادوش من کار میکنن تا من یاد بگیرم یک کار رو چطور باید صحیح انجام بدم. آنها با رهبران اعضای تیم من و مدیران صحبت میکنن و با آنها توضیح بدن که من به چه چیزهایی نیاز دارم و بهترین نحوه حمایت از من برای رسیدن به استقلال چیست. DOR به من یک آیپد برام فراهم کرد و یک سپایه خیلی گران قیمت برای نگه داشتن اون به طور محکم وقتی سر کار هستم. اما من فهمیدم که ما لازم نبود به DOR برای گرفتن کمک میرفتیم. ما برعکس اون رو انجام دادیم ولی اشکالی نداریم. من یک آیپد برای سر کارم دارم و یک سپایه بسیار گران قیمت که اون رو سر کار محکم نگه میداره. من از هر دوی اونها به خوبی نگهداری میکنم. رؤسای من طبقه بالای کمد رو برای من خالی کردن تا آنها رو هر شب بعد از تمام شدن کارم اونجا بذارم. من اون رو به اتاق انباری به وسیله یک آسانسور کوچک مخصوص حمل چیزهای کوچک میذارم قبل از اینکه فروشگاه رو باز کنم و اون رو به وسیله آسانسور کوچک از اتاق انبار به پایین میارم. چالش های استخدام یک پارچه رقابتی. یک چالش اینه که پرداخت های تشریف کننده CIE که به تیم که من اونها رو بگیرم تعلق نمیگیره. من به هیچ کدام از ارائه دهندگان خدمات ریژیون سنتر برای حمایت مبلغ پرداخت نمی کنم. ریژیون سنتر و اگر با تیم CIE با هم دیگه همکار بکنن برای اینکه ریجنال سنتر به هیچ کدام از ارائه دهندگان مبلغی پرداخت نمی کنن و
یکی از علتهایی که من به برنامه استقلال رفتم به خاطر اینی که اه، من هیچ پولی به ارائه دهندگان مبلغ پرداخت نمی‌کنم. باید 30 روز 6 ماه این مشوق‌های مالی بعد از 30 روز 6 ماه یا 12 ماه باید به ارائه دهنده خدمات پرداخت بشه. ولی تیم من اه، این مشوق مالی 30 روزه رو 2 سال بعد از اینکه من شروع به کار کردم پرداخت بهش شد، ولی هنوز برای 6 ماه و 12 ماه رو تیم من دریافت نکرده. دپارتمان اداره دیولوپمنتال سرویسز باید مشوق های CIA رو اه، به تیم های کسانی که برای استقلال و اه، مستقل بودن و تولید کار دریافت میکنن باید حتما به اینها بدن. من کار میکنم به خاطر اینکه رفتم به برنامه که مستقل باشن و خیلی هم راضی هستن. من خیلی خوشحالم و دوست دارم که اه، این عکسایی رو که میبینید نشان میده که من کار میکنم، پیراهن ها رو اه، تا میکنم و اگر بیاین روزهای جمعه، شنبه، یک شنبه، دوشنبه و یا سه شنبه به پارک بیاین بین ساعت 10:30 صبح و 6 بعد در لونیتون سوپرستور صندوق من درست روبروی در ورودی طرف راست جایی که دفیدراک، پنلوپی و پپلوپیو اونجا هستن. همینجور من در یک فستیوال ترسناک فرایت فست به عنوان یک زامبی جسد زنده شده در راه مارپیچ من کار کردم. من اخیراً دوستم رو به عنوان که یکی از مربیان شغلی و مربی زندگی در اجتماع هست استخدام کردم و در فصل پاییز اون در راه مارپیچ من رو بیاین و من رو ببینید. البته اگر جرأتش رو دارید که من یکی از دوستانم که انجلا هست مربی شغلی منه. اینجا هم در عکس میبینید. بیاین منو پاییز ببینید در اون راه پایپیچ اگه جرأتشو دارید و نمیترسید. اینجا در هم جلد عکس نشون دادیش هست. این انجلا دوستم و فستیوال تصنیف که از انجلا فعلا که از مربیان شغلی منه. باریکلا کار، خیلی ممنون کارل. چه احساسی داری؟ خیلی ممنون. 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 ممنون از شما. متشکریم کارل. از شما یه سوالی دارم. حالا که شما پول زیادی میسازی و آیا کاری میخوای با اون حقوق چک حقوقت بکنی؟ میگن با پولت میخوان چی کار کنی؟
میگن که در ماجیک ماونتن پول قبول نمیکنن. میگن که حقوقت رو چجوری خرج میکنی. یک سوال دیگه هست گات. برای چوب های گلف دارم پولم رو پس انداز میکنم. توی برنامه چت نگاه بکنید. داری پرسید از کار که پولش رو به چی صرف میکنه. کارل گفت ام، میره که باش چوب گلف بخره. و لوری میدونم که باز شما یه سوال دیگه ای دارین. کارل الان پولتون رو پس انداز میکنی در حساب ایبلتون یا یک جای مخصوصی. برای چی پولتو پس انداز میکنی؟ یه توپ، یه سبدی پر از توپ، یه چیزی بیش بزرگتر میپرسن ازش، یه چیز بزرگتر. اگه شما نمیشنوی، کار کار داره پولاش رو جمع میکنه برای اینکه یک آرویه که از این اتوبوس های بزرگی که باش مسافرت میکنن و میتونن درش بخوابن، ام، ماشین های بزرگ تفریحی. دیگه ما خیلی مشتاق اون هستیم. کار چیز دیگه ای میخوای بگی؟ خیلی ممنون کارل که با ما صحیم شدی و واقعا شما خیلی کارتو دوست داری و خوشحالم که دوست داری. خیلی ممنون. و من فکر میکنم که شما نشون دادی با اینکه سیکس فلگز اول تردید داشت که واقعا میخواست شما رو برچسبتون بزنه، ولی الان ارزش براتون قائله، برای کاری که میکنین ارزش قائله. میگن بله. و من خیلی خیلی خوشحالم. واقعا خیلی افتخار میکنم به کاری که میکنین. میگن که کار داره کارکنای جدید رو آموزش میده که تا بکنن پیرنها رو، شنل ها رو، برای اینکه بهترین کار رو کارل انجام میده. خیلی قشنگ اینا رو تا میکنه. و کاری که کرد که شما دیدی
کار ماسکش رو برداشت برای اینکه نشون بده به ما کاری که میکنه در اون فستیوال ترسناک فرایت فست، که نشون بده چجوری تا اونجا که میتونه قیافه ترسناک به خودش بگیره. خیلی جالبه. خیلی ممنون که با ما سهیم شدی. خدا نگهدار. تا دیدار بعدی. مثل همه صحبت کنندگان دیگر ما، همه اونها واقعا ما بهشون از همین طریق حمایت مالی برای اومدن و صحبت کردن اینجا بهشون هزینه پرداخت میکنیم. خیلی عالی. خیلی ممنون. میخوام دیگه تموم بکنم. یکی از ابزاری که ما داریم که اگر به طور زنده داریم ما رو نگاه میکنید و اگر این رو ضبط شده این رو نگاه میکنید که میتونید که این رو دریافت بکنید. یه چک لیستیه از این پیدا کردن کار که کمک بکنه به افراد تیم. همشون یه وظایفی دارن برای تولید و توسعه کار، مخصوصا کسانی که دنبال کار دارن میگردن. این ابزار رو داریم، ترجمه شده، هر زبانی که استفاده کردی بگین کدوم ترجیح میدین. الان نشون که من دارم به انگلیسیه، ولی میتونید کارفرما که گفتید یا باش تماس گرفتید و وبسایتشون رو، شخصی رو که یا باید باش تماس بگیری یا تماس گرفتی و سمت یا منصبش چی هست، آدرس و شهرشون که محل کار واقع شده در اونجا، شغل و سمت، وظایف اون شغل، آیا داوطلبیه یا اینکه حقوقی بابتش دریافت میکنید، اگه ساعتی دریافت میکنید، اگه ماهیانه حقوق چقدر هست، آیا مزایای دیگری داره، روزها و ساعتهایی که کار میکنید، آیا کار بیرون هست یا داخل هست، آرامه یا اینکه شلوغه، تحرک دارید یا اینکه یک جا بایستادید، آیا افراد با شما خوش رفتاری کردن، افراد خوبی بودن، آیا وظایفتون به نظر خسته کننده می آمد یا جالب بود، چی در مورد این کار چی رو دوست داشتین، چی در مورد این کار دوست نداشتین. همجور توضیح بدین که چطور اونجا میرید، بر اساس جایی که زندگی میکنید. آیا کسی به شما میکنه، کسی شما رو میبره، به اتوبوس میری یا پیاده میری. همینطور بگید که چه نوع حمایت های دیگر شما احتیاج دارید. مثلا کسی که حامی شغلتون هست. همونجور که مثل وبینارهای قبلمون، اگر مایل هستید که ثبت نام بکنید برای مشاوره در مورد برنامه استخدام رقابتی یکپارچه CIE یا برنامه کارآموزی با حقوق PIP، یا میخواین که
در مورد IPP، هدفهای IPP رو بکنیم، برنامه شخصی برای که منجر میشه به استخدام بهتر، خواهش میکنم با ما تماس بگیرید. ما میتونیم که به شما مشاوره بدیم به طور رایگان، به خاطر همین حمایت مالی که از طرف ایالت برای ما شد. برای که مشاوره از ما بگیرید باید خدمات دریافت کنید از طریق North LA County Regional Center NLACRC. اما اگر حتی شما خدمات از طریق از نورت اله دریافت نمی کنید، از یه ریجنال سنتر دیگه هستیم، خواهش میکنم با ما تماس بگیرید و با شما رو ارجاع میدیم به یک مرکزی که در محل خودتونه برای دریافت خدمات. ایمیل ما هست cieinfo@avenuesSLS.org. برای اطلاعات بیشتر و ثبت نام بکنید در وبینارهای آیندهمون بریم به وبسایتمون، هست Avenues SLS وبسایت www.avenuesSLS.org. و دوباره میتونید که ایمیل کنید به ما در cieinfo@avenuesSLS.org. ما ضبط شده این وبینارها رو 5 تا وبینار، اگه میخواید دوباره اینها رو نگاه بکنید یا بعضی ها رو که ندیدید اونها رو ببینید، میتونید برید به وبسایت ما و امیدوارم که تا 15 جون اینها رو بارگذاری کرده باشیم. ما این رو تکرار میکنیم به طور زنده در ظرف 12 ماه آینده و تاریخاش رو همینجور میذاریم در وبسایتمون. ما امیدواریم که این وبینار جلسات قبل برای شما مفید بوده باشه و ما مشتاق هستیم که با شما تماس برقرار کنیم در آینده، کمک بکنیم به شما و تیمتون. شما خودتون هستین یا افراد خانوادتون هست یا اینکه یک آژانسی که برای شما خدمات ارائه میده، با ریجنال سنتر با مدیرش میتونیم که ارتباط برقرار کنیم که واقعا ببینیم که چه خدماتی برای شخص شما بتونیم براتون تهیه بکنیم و ارائه بدیم. خیلی ممنون برای شرکت کردن در وبینار ما.